بسم الله الرحمن الرحیم. هو الذی انزل علیک الکتاب منه آیات محکمات هن ام الکتاب و اخر متشابهات فاما الذین فی قلوبهم زیغ فیتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة و ابتغاء تأویله و ما یعلم تأویله الا الله و الراسخون فی العلم یقولون آمنا به کل من عند ربنا و ما یذکر الا اولو الالباب. در بحث اشتمال قرآن کریم بر متشابهات وجوهی بود. سید الاستاد رضوان لاله 5 مقدمه ذکر میکنن و 10 نتیجه میگیرن. اونگاه ثابت میکنن به این که اگر کسی بحث کند چرا قرآن کریم مشتمل بر متشابه است یا چرا خداوند متشابه نازل کرده است، با این که میدانه آیات متشابه دستاویز فتنه جویان است، این سوال ناتمام است و درست نیست. برای اینکه خداوند متشابه نازل نکرد و تشابه نازل نکرد، چون تشابه و اونچه که زمینه تشابه را فراهم میکند فتنه است و سراسر قرآن کریم نور است و خداوند حق و هدایت فرستاد، نور نفرستاد. به پیدایش تشابه از نشأه عالم طبیعت و حرکت و لفظ است و مانند آن. مقدمه چهارم و اصل چهارم که بحثش دیروز گذشت، اسارش این شد که چه وجود مبارک نبی اکرم صلی الله علیه و سلم، چه فرشتگانی که مسئول دریافت و ابلاغ وحیان، همه معصومند از راه یابی وسوسه از درون یا شیطان از بیرون. و سراسر این قرآن حق است که بالحق انزلناه و بالحق نزل. وقتی با عالم الفاظ و حرکت آمد، چون این قوانین و این الفاظ و این اصطلاحات ساخت بشر است و با اشتراک لفظی، اشتراک معنوی، حقیقت و مجاز، استعارات و کنایات همراه است، کفی را هم به همراه می آورد به عنوان تشابه. این چنین نیست که این تشابه در عوالم دیگر نظیر کتاب مبین یا کتاب مکنون یا ام الکتاب وجود داشته باشد، چه این که وقتی حقیقت قرآن در قیامت ظهور می کند، اونجا هم باز سخن از تشابه مطرح نیست. وقتی قرآن در قیامت ظهور کرد، این چیه نیست که تشابه هم در قیامت به صورت یک نور در آید به شفاعت کند. که اگر آیه دوتا احتمال داشت، یک احتمالش حق بود و یک احتمالش باطل، این باطل جزء قرآن نیست، پس باطل را خدا نازل نکرد. آیه‌ای که دارای دو احتمال هست، اون احتمال حق که مراد است نازل شد و این احتمال باطل یک کفی است که روی اون حق را پوشونده و الان انسان باطل را می‌بیند. پس همونطوری که در کتاب مبین بر اساس سوره اذا وقع که انه القرآن کریم فی کتاب مکنون، در کتاب مکنون تشابه نبود، یا در ام الکتاب که و انه فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم جای تشابه نیست، و در قیامت کبرا هم که حقیقت قرآن ظهور می کند برای شفاعت، اونجا هم جای تشابه نیست. پس این تشابه به منزله کف روی آب سیل خروشان آیات است که از نشأه طبیعت و حرکت برخاست، نه اینکه خدای سبحان نازل کرده باشد. نظیر اینکه برای قرآن اوصاف دیگری هم همانند تشابه یاد شده است، اما این اوصاف اینچه نیست که در مراحل بالا این اوصاف وجود داشت یا در قیامت کبرا این اوصاف هم باز حضور دارد، یا خدای سبحان این اوصاف را به همراه سایر اوصاف قرآنی نازل کرده باشد. این چنین نیست.
بلکه لازمه تنزل قرآن در نشأه حرکت و لفظ و طبیعت داشتن اون اوصاف است، نظیر سبب کوری یا سبب خسارت و زیان، اینها را خدا به عنوان وصف قرآن ذکر کرده است. فمود و ننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمت للمؤمنین ولا یزید الظالمین الا خسارا، یعنی همین قرآن سبب زیادت خسران ظالمین است. یا در سوره مبارکه هامین فصلت فمود به این که این قرآن نسبت به یک عده عامل کوری است، آیه 44 سوره فصلت این است که قل هو للذین آمنوا هدن و شفا والذین لا یؤمنون فی آذانهم وقر و هو علیهم عمن. این قرآن نسبت به غیر مؤمنین که گوششون سنگین است و شنوا نیست عامل کوری است. با اینکه سراسر قرآن نور است، در این آیه 44 سوره مبارکه حامیم فصلت تقسیم نفرمود که بعضی آیات این چنین است بعضی آیات اون کنان. فمود برو جعلناه قرآنا اعجمیا لقالوا لولا فصلت آیاتو اعجمی و عربی قل هو، یعنی همین قرآن، للذین آمنوا هدن و شفا. نه این که بعضی از آیات قرآن هدایت به شفا است و بعضی از آیات قرآن هدایت به شفا نیست. قل هو للذین آمنوا هدن و شفا والذین لا یؤمنون فی آذانهم وقر و هو علیهم عمی. همین قرآن عامل عمیان و کوری همین الذین لا یؤمنون است. خب این که فرمود ولا یزید الظالمین الا خسارا، آیا این وصف قرآن است که فی کتاب مکنون یا وقتی با عالم طبیعت آمده است لا یزید الظالمین الا خسارا؟ آیا این وصف انا جعلناه قرآنا عربیا است یا وصف و انه فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم هم هست، اونجا هم باز لا یزید الظالمین الا خسارا؟ آیا این که فرمود و هو علیهم امن، این قرآن عامل کوری است؟ همین قرآنی که فی کتاب مکنون است عامل کوری است؟ همین قرآنی که و انه فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم همین عامل اما و کوری است؟ یا وقتی به صورت الفاظ در آمد و در عالم لفظ ظهور کرد و با عالم کثرت همراه شد عامل کوری است برای عده؟ همین قرآنی که حقیقتش در قیامت کبرا ظهور میکند همین لا یزید الظالمین الا خسارا، همین و هو علیهم عمن، یا اونجا نور محض است که از صف انبیا و صدیقین و صالحین و شهدا میگذرد؟ پس این اوصافی که خدای سبحان برای قرآن کریم ذکر کرد این چنین نیست که وصف لازم حقیقت قرآن باشد اینما تحقق، بلکه لازمه نشأه عربی مبین بودن اوست، یعنی لازمه الفاظ اوست. اون هم یه امر اضافی است نه یه امر ذاتی که برای همیشه بماند، نظیر همون اصل کلی که در سوره رعد بیان فرمود که انزل من السماء ماء فسالت اودیه بقدرها فاحتمل السیل زبدا رابیا. خب این سیل قبل از اینکه در عالم طبیعت در کوه و دره جریان پیدا کند در مخزن الهی بود بر اساس آیه سوره هجر که ام من شین الا اندنا خزائنه و ما ننزله الا بقدر معلوم. این که در مخزن الهی بود اونجا هم کف بی اثر داشت یا اونجا هرچی بود حقیقت آب بود؟ اصلا کف یعنی بی حقیقتی. پس وقتی به نشأه طبیعت آمد به همراه خود کفی را حمل کرد و این کف هم موندنی نیست، برای اینکه اما الزبد فیذهب جفاء و اما ما ینفع الناس فیمکث فی الارض. درباره تقسیم محکم متشابه هم این چنین فرمود به اینکه هن ام الکتاب. خب اگر محکمات ام الکتابن متشابه یذهب جفاء و اما المحکم ف
فیم کسوف الارض و عمل متشابه فیذهب جفاء. نفرمود آیات قرآن دو قسم است، بعضی محکمن بعضی متشابه. فرمود بعضی مادرن بعضی فرزند، بعضی اصلن بعضی فر. نفرمود منه آیات محکمات منه آیات متشابهات. فرمود منه آیات محکمات هن ام الکتاب و آخر متشابهات. پس و عمل متشابه فیذهب جفاء و عمل محکم فیمکث فی الارض. و سراسر قرآن میشه محکم. پس خدای سبحان متشابه نازل نکرد تا کسی سوال کند چیزی که دستاویز فتنه‌گران است چرا خدا نازل کرده است. در نشأه الفاظ این چنین است، اگر کسی از نشأه لفظ حرکت کرد اونجا جای متشابه نیست اصلا. مادامی که در نشأه الفاظ است، بالاخره همین اصطلاحات هست، همین حقیقت و مجاز هست، همین استعارات و کنایات هست و امثال زاره. برای اینکه الفاظ طاقتون رو، مثل اینکه کسی سوال کند چرا تمام آب در نشأه سیل بی کف نمیماند. آیات احکام چه نیست، اما آیات احکام بخشی از آیات قرآن است. تقریبا 1/13 قرآن مربوط به فقه هست. متشابهش بسیار خوب. در نشأه حس کمتر تشابه دارد، برای اینکه آب کم جریان است، هر جا که کف نیست. اونجا که جای خروش است جای کف است. اونجا که به ملاکات میرسد، به مصالح خفیه میرسد، به مفاسد خفیه میرسد، اونجا که فکر به جهاد و اجتهاد میکوشد، اونجا که میخروشد کف میبیند. حکیم میداند. همون حکیم فرمود الفاظ شما توان این کشش را ندارد. این حرف حکیم است. حکیم میخواهد با ما مثل ما سخن، به زبان ما سخن بگوید، زبان ما همین است. حکیم میخواهد برای ما آب بفرستد که جای دیگه هم به زبان ما سخن گفت. اما اونجا که کم موج است، کم موج است، کم کف است. اونجا که جای موج است پر کفه. اونجا که جای ظواهر است و امر است و نهی است و بکن و نکن است، اینجا جای آرامش است، جای کم کفه. همه را ذات اقدس اله خواست، اما هر چیزی در جای خود مشخص کرد. فرمود به این که این نشئه را انا جعلنا قرآنا عربیا لعلکم تعقلون. بین قرآن عربی با ام الکتاب هم سراسر این حقیقت قرآن است که به عنوان یک تناب آویخته است. اضافه بود این تناب یه طرفش به دست خداست، یه طرفش به دست شما. بگیرید و بالا بیایید. هرچه بالاتر انسان میرد به مشکلات برخورد میکند، هرچه پایین تر است آسون تر است. همه اش همینطور است. این که فرمود واعتصموا بحبل الله، به حبل الله یعنی قرآن. در روایات فراوان آمده است که عهد و طرفیه به یدهی سبحانه و تعالی و طرف الاخر به یدی کن. بگیرید و بالا برید. نه، القرآن، قرآن حبل الله است. عبادات به معارف بسته است. خب نه، همون حدیث ثقلین، همون حدیث ثقلین میفرماد که اینی تارکم فیکم ثقلین. در همون احادیث شریف ثقلین آمده است که کتاب الله ثقل اکبر است و حبل الله است، ممدود است، عهد و طرفیه بیده سبحانه و تعالی و طرف الاخر بیده کن فتمسکو. یه تناب مفتول افتاده گوشه نیست، چون چنگ زدن به تنابی که در یه گوشه باشه سودی ندارد. یه وقتی انسان به تناب چنگ میزند که از شاه طبیعت بیرون بیاد و بالا بره. کدوم تناب را آدم چنگ بزنه؟ تنابی که افتاده است یه گوشه، یا تنابی که به سقف مرتفعی بسته است؟ فبو این تناب به جای بلندی بسته است. بگیرید و بالا برید. اون هم با هم بگیری، چون با هم باید بگیری. این که فهمود و اعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا، نه به این معناست که همه تون درس قرآن داشته باشید، همه تون مسلمان باشید، همه تون قرآن بفهمید، همه تون به دین عمل کنید. این معناش نیست. معنای این سلسله حرفا را آیات دیگر دارد که همه تون مسلمان باشید، همه تون ایمان بیارید، اقیموا الصلاة آتوا الزکات. اون معنا را آیات دیگر میفهموند. این وعتصمو به حبل الله معنیش نیست که همه تون آدم خوب باشی، همه تون قرآن بفهمی.
معنیش اینه که همه تون با هم بفهمید، همه تون با هم قرآن رو بفهمید. فرمود جمیعا ولا تفرقوا، این تبادل نظر، این بحث‌های عمومی، این ارائه افکار بشه با هم فهمیدن. تکروی تکروی هر کسی، اگه ده نفر کنار هم جمع بشن دارن با هم میفهمن، این ده نفر در حجره را ببندن بی هم فهمیدن، هیچ کدوم به این آیه عمل نکردن. اون آیاتی که در اقیم و صلاة و آت و زکات و امثال زالگین، هر کدوم وظیفه خودتون انجام بدی. اما آیه وحدت و آیه اعتصام نمیگد همه تون مسلمان باشید، همه تون قرآن بفهمید، همه تون به قرآن عمل کنید. میفهمد همه تون با هم مسلمان باشید، همه تون با هم قرآن بفهمید. اینجاست که خروش رو به همراه دارد. اگر چنونچه در نشعه طبیعت سخن میگوید، میگوید فلان چیز انجام بدید، فلان چیز انجام ندید، کفش کمه چون موجش هم کمه. اما اگر کسی بخواد به اسرار این احکام و حکم پی ببرد، خب باید بخروشد. قهرن اختلاف نظر بیشتر میشود. تشابه هست. چرا؟ برای این که ما توان اون رو نداریم. اگر یک صاحب نظری مثل حضرت طاهره باشن، فورا این متشابه را به اون محکم ارجاع میدن، اون محکم را سایه افکن این متشابه میکنن، این متشابه میشه محکم. تشابه موج نیست، کف است. مبدأش اصلش که حقانیت قرآن است، کفی را همراه دارد. قرآن کریم متشابهات را همانند کف روی سیل میداند. خدا تشابه نازل نکرده است، خدا قرآن نازل کرده است. وقتی با این الفاظ و با این کلمات انس میگیریم، میبینیم که چند احتمال در یه آیه است، بعدش حق بعد اینا حق. موج یعنی آب، حق است. نتیجه یعنی بالعرض، لازمه ضروری اوست. بسیار خوب. مثل کف که لازمه سیل است، یعنی اون اصل قرآن حق است، و اما متشابه که کف روی محکمات است، این لازمه این طبیعت است. غرض اینه که اصلش نیامده تا کسی سوال کند خدا چرا متشابه نازل کرده است. اصلش اینجا بود. نشانش اینه که وقتی ما جلوتر میبینیم متشابه نیست، وقتی برگشتیم به صحنه قیامت میبینیم متشابه نیست. اگر تشابه متن قرآن بود، اگر چنونچه اصلش در حقیقت قرآن بود، هر جا قرآن هست با تشابه باشه. ولی که قرآن در کتاب مبین هست، در ام الکتاب هست، در کتاب مکنون هست، جا با تشابه نیست. پس حقیقت قرآن اون نیست. و حقیقت قرآن در قیامت کبرا ظهور میکند به عنوان نور از صف شهدا و صدیقین و صالحین میگذرد بدون کف تشابه. چون تشابه مبدع فتنه دستاویزان فتنگران است. دیگه تشابه غیر از باطل چیز دیگر نیست. تشابه غیر از باطل چیز دیگر نیست. چیزی که دستاویز فتنگران است، این دیگه نور نیست. اما الذین فی قلوبهم زیغ، اگر تشابه قرآن باشد که قرآن نور است. فیتبعون ما تشابه من را، پس فیتبعون نور. نمی شود گفت به این که تشابه، این زل تشابهش قرآن است. خود این مقدمه می فرماید به این که خدای سبحان تشابه نازل نکرده است. چرا؟ برای این که با مردم به زبان بشر سخن می گوید. ای است. و اگر تشابه حقیقتاً جزء قرآن باشد، سراسر قرآن نور است. تشابه هم باید نور باشد، در حالی که تشابه دستاویز فتنگران است. و اگر تشابه در متن قرآن راه داشته باشد، جزء حقیقت قرآن باشد، هر جا قرآن است با تشابه باشد، همونطور که هر جا قرآن است محکماتش هم هست. در حالی که نه در صدر بود، نه در ساقه است، نه در کتاب مبین جای تشابه است، نه در ام الکتاب جای تشابه است، نه در قیامت کبرا جای تشابه است. پس این تشابه کجا برخاست؟ اون محکم مادر است، نه اینکه مادر متشابه میزا. مادر کودک را میپروراند. محکم که ام الکتاب است، نه یعنی اون مادر متشابهات است، متشابهات تولید میکند. او آمده است دایه است، نه مادر.
محکمات مادر متشابهات نیستن، یعنی بزام دایه متشابهاتن. اینا آمدن که شیر بدن، همین، نه اینکه محکم متشابه میزاد، بلکه محکم متشابه را در مهدش میپروراند. وقتی او رو شیر داد، تغذیه کرد، به پای خودش این آیه متشابه برمیخیزد، راه میفتد میشه محکم، دیگه سراسر قرآن میشه محکم. لذا پیش عترت طاهره هیچ آیه متشابه نیست، همش برای اینا محکمه. نه اینکه آیه واقعا خدا نازل کرده باشد و متشابه باشد و محکمات مادر متشابهات باشد، یعنی عامل تولید، بلکه محکمات مادر متشابهات هن، یعنی دایه، که هن ام الکتاب. لذا می فرمان به این چون ام است، چون اصل است، این فر رو باید بر اصل ارجاع داد. اونا که دارای قلب سلیمن، این فر را به اون اصل ارجاع میدن و سراسر میشه محکم. اونا که فی قلبهی زیغ است، میگوین حسبون الفر بدون اصل، حسبون المتشابهات بدون المحکمات، اونگاه متشابهات رو میگرن. و اما الذین فی قلوبهم زیغون فیتبعون ما تشابه من. و چیزی که فتنه انگیز است از اونجا نیامده، نظیر همون دوتا شاهدی که اقامه شد، فرمود ولا یزید الظالمین الا خسارا. خب ولی اگر ظالمین توبه کردند و عادل شدند، دیگه قرآن میشود برای اینا شفا و رحمت. یا آیه ها من فسرت که همود و هوه علیهم امن، اگر اینا توبه کردن همین قرآن میشود نور. این چه نیست که و هوه علیهم امن را خدا نازل کرده باشد، این چه نیست که ولا یزید الظالمین الا خساراً را خدا نازل کرده باشد. نظیر اون مثال هایی که مکرر ذکر شد، اگر یک قدح میوه، یک گلابی های شاداب و پر آب و شیرین رو به حضور چند مهمان بیارن که یکی دارای زخم دستگاه گوارش است، هرچه بیشتر این گلابی شیرین و شاداب و پر آب رو بخوره بیشتر دلت میگیره. این گلابی هرچه شیرین تر باشه درد اون بیمار بیشتر میشه. نه، برای اینکه او سالم نیست، فی قلبه مرض است. وگرنه گلابی که عامل مرض نیست، گلابی که عامل مرض نیست. یا بیماری که از اتاق عمل آوردن، پزشک معالجش میگوید آب زلال برای او فعلا سم است، بود یه مدتی آب ندی. این نه برای آن است که آب زلال کشنده است، برای اینکه دستگاه گوارش او معیب است. اینکه ذات اقدس اله فرمود قرآن یه در کور میکند، نه برای آن است که قرآن عامل کوری است، قرآن نور است. حالا اگر کسی اعشا یا اعمش بود، خب آسیب میبیند. نه اینکه ولا یزید الظالمین الا خسارا، یعنی قرآن معاذالله سمست مرزبار است. نه، قرآن مثل گلابی پرآبی است که کسی که به بیماری دستگاه گوارش مبتلا آسیب ببیند. حالا اگر اون بیمار خود را درمان کرد، دیگه گلابی برای او سمبار نیست. حالا یا اون اعشا و اعمش اگر درمان پیدا کردند و چشمشون سالم شد، دیگه شمس برای اونها ضرردار نیست. این زیانبار بودن یه امر نسبی است. از اینجا اون ده نتیجه که ایشون میگن یکی پس از دیگر روشن خواهد شد که تشابه یه امر نسبی است، اما احکام یه امر نفسی. ما یه آیه نداریم که سراسر متشابه باشد، بالقیاس الی الجمیع متشابه باشد، اما آیه داریم که بالقیاس الی الجمیع محکم است. احکام یه امر نفسی است، اما تشابه یه امر اضافی و نسبی است. اگر بخواهن با ما حرف بزنن با فرهنگی که ما نساختیم که نمیفهمیم، بخواهن با ما با فرهنگ ما حرف بزنن، فرهنگ ما همین استعارات و کنایات را دارد، همین مجازات را دارد، همین اشتراک الفاظ دارد. کدوم اضافی رو؟ اضافی که مخلوق نیست، یه امر اضافی موجودی بالعرض، نسبت یعنی محکم. الان مثلا میگوین فرونشی برای فرونشی ضرر دارد یا فرونشه برای فرونشه نفت دارد، این ضرر یه امر اضافی است. امر اضافی موجود بالعرض است، موجود بالعرض مخلوق بالعرض است، اصلا موجود نیست تا انسان علت طلب کند. این شی مقاوماتی دارد، یه صفتی دارد، ماده و صورتی دارد، این وجود دارد. اما این شی نسبت به فرونشه ضرر دارد، این امر اضافی است، این موجود بالعرض است، موجود بالعرض که علت نمیخواد، همین که این را آفرید کافی است.
اما ایمان دارن بدون اینکه اون چهره و ضلع تشابه شخص کنن، چون انسان یا معنای آیه رو میفهمد یا نمیفهمد. اگر فی قلبه زیغ باشد به دنبال وسیله انحراف اون آیه را به اون محتمل بد توجیه میکند، و اگر فی قلبه زیغ نباشد یا توان تفسیری دارد که متشابه را به اون مادرش برگرداند یا رو محکم کند، یا اگر توان تفسیری ندارد میگد آمنا، چرا به دنبال فتنه میگردد؟ بنابراین همونطوری که اون آیات که اوصاف سلبی را برای قرآن کریم ذکر میکنن یه امر اضافی است، نظیر وهو علیهم امن یا لا یزید الظالمین الا خسارا، مسئله تشابه هم به شرحی زن. اگر همه اینها که فی قلبه زیغ است برگردند و بگوین آمنا، مسئله متشابه در قرآن نداریم، چون همه اینها به اطرت طاهره مراجعه میکنن یا تفصیلن میفهمن یا اجمالن. اجمالن میدانن که آیه الرحمن علی العرش استوا معنای جسمیت اراده نکرده است، اما چیز شاید ندانن. یه عده هم تفصیلن میدانن. سبحان این کارها را در جهان کرده است، اما سرانجام لیحق الحق و یبطل الباطل ولو کره المجرمون. این تو سوره مبارکه انفال ذکر میکند. این اصل کلی است. و یرید الله ان یحق الحق بکلماته و یقطع دابر الکافرین لیحق الحق و یبطل الباطل ولو کره المجرمون. بنابراین اگر تشابه یک امری فتنه برانگیز، این نظیر ولا یزید الظالمین الا خسارا است، نظیر بهو علیهم امن است، که ریشه‌ای در کتاب مکنون یا ام الکتاب یا کتاب مبین ندارد، چنگ ساقی هم در قیامت کبرا ندارد. این یک کفی است که روی این آیات آمده، چون هر چه خدا نازل کرد حق است و تشابه باطل است. باطل که قرآن نیست. این که ذات اقدس اله قرآن رو معرفی کرد، قرآن سراسر نور است، نور ما فرستادیم، یعنی بعضی آیاتش نور است، بعضش ظلمت، یا سراسر قرآن نور است. معلوم شد تشابه یعنی اون روپوش باطل او قرآن نیست، و چون قرآن نیست کسی هم رو نازل نکرده. قهرن سوال عوض می شود که چرا خدای سبحان متشابه نازل کرده است، با این که می داند دستاویز فتنگران است و امثال ذلک که نیست. اما کسی بگوید چرا قرآن آیات متشابه دارد، چطور تشابه روی بعضی از محکمات را پوشونده، مثل آن است که سوال بکنه چرا کف روی سیل است. یه سوال است معقول، یه جواب معقولی هم دارد. این مقدمه چهارم بود که البته در بین این مقدمات پنجگانه مهمترین مقدمه همین مقدمه چهارم است. مقدمه خامس و اصل پنجم آن است که نه چون تعبیر دارد تشابه دارد، چون محکم تعبیر دارد. اینها که فی قلوبهم زیغا میخوان قرآن را، این بخش متشابه را به رأی خود تعبیر کنند، به سراغ تعبیر قرآن بروند. الانم شما در جامعتون مبتلا هستید به کسانی که مبتلا به اخذ متشابه هستند. این که گفتن مثلا دین اسلام خاتمیت معناش این است که عقل بشر کامل شده است، دیگه نیازی به مثلا به وحی و امثال ذالک نیست، این همین است. یعنی آیات را به زعم خود یا خاتمیت را به زعم خود معنا میکنن. این تعویل آیات متشابه است، نه چون اون آیه تعویل دارد پس متشابه دارد. نه، تعویل که نازل شدنی نیست. متشابه مثل محکم تعویل دارد و تعویلش را خدا و راسخون میدانن. اما این گروه که فی قلوبهم زیغ است میخواهند قرآن را به زعم خود مؤول کنند، نه به اون تعبیر قرآن برسند. و اما الذین فی قلوبهم زیغون فیتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنه و ابتغاء تعبیله. اینم تو بحث‌های قبلم گذشت، سر تقدیم ابتغاء فتنه بر ابتغاء تعبیل این است که اینا میخوان مشروعیت به گناهشون بدن.
یعنی اصل فتنه جویی را میخوان به دامن قرآن برسانند. لذا فرمود ابتغاء فتنه هدف اولی اینهاست، ابتغاء تأویل برای مشروع نشون دادن اون فتنه‌گری. علیال مقدمه خامسه و اصل پنجم این است که کل قرآن امثال است برای معارفی و اون معارف امثال است برای اون تأویل. یعنی اون چنان که ما از ظواهر قرآن مدد میگیریم، نباید همونطوری که از سایر کتابهای عربی چیز میفهمیم و میگوییم همین است و بس، اون چی که از ظواهر قرآن میفهمیم بگوییم همین است و بس. مثل این که اگر کسی با خوابیده بخواهد سخن بگوید، کسی که در عالم خواب رؤیایی نصیبش می شود، آیا او باید از این رؤیا عبور کند به اون اصل برسد، یا وقتی صبح برخاست در محور همین رؤیا ترکیب و تجزیه ادبی به کار ببرد و این رؤیا را تفسیر کند؟ یک آدم خوابیده اگر چیزی دید یا چیزی شنید، وقتی بیدار شد باید همون چرا که شنید ترکیب و تجزیه کند، یا به سراغ معبری برود که دستش را بگیرد و عبور بدهد و از این مثال به موصل برسد. توده مردم خوابن، الناس نیام. با خوابیده ها ذات اقدس اله دارد حرف میزند. عده بیدارند و معبر به نام عزت طاهره علیه السلام، اینا معبران قرآنند. لذا امام باقر فهمود فقط ما میفهمیم، انما یعرف القرآن من خطبه به. اون قتاده که آمد حضور امام باقر، بعد گفت من با دانشمندان زیادی مصاحبه کردم، مناظره کردم، محاوره کردم، ما خیلی از مجالس علمی رو دیدیم، هیچ جا اینچنین مرعوب نشدیم، ولی در حضور شما خودمونو باختیم، چه خبره؟ فهمود انت بین یدی بیت من بیوت الله چه ازن لهم تنبرفه. تو خیال کردی جای عادی نشستی؟ یا همین حضرت به ابی حنیفه میگوید حتی یه حرف قرآن نمیفهمی، ما ورثک الله من قرآن حرفا. خب چطور میشود که یک کلمه هم نداند با اینکه او رئیس یک مذهب است؟ اگر یه آدم خوابیدی خواب ببیند و خیال کند در بیداری دارد این حرفا رو میشنود، بعد صبح که برخواست کتاب لغت بیاورد، بعد اون خوابش رو ترکیب و تجزیه کند، این خواب اندر خواب است. مگر خواب را با لغت حل میکنند؟ این باید به سراغ معبر برود که من همچه خوابی دیدم، این خواب سرپل است، من به کجا عبور کنم؟ این چی میخواد بگه؟ سراسر قرآن تأویل دارد و تعبیر. لذا اگر کسی گفت حسبنا کتاب الله، یعنی داره خواب معنا میکند. ذات اقدس اله یده بیدار دلانی که معبر راستین و معولین حقیقین به همراه قرآن نازل کرده است، باید اینا با هم هم. هر کس تشنه است باید بگد حسبنا کتاب و الاعتراف. تشنه را اینا سیراب میکنن، اینقدر بینا آب میدن، قده قده آب میدن تا به حوض کوثر برسارن، حتی یرد علی الحوض. اونجا که رفتن دیگر اصلا لا لم ابده. این چنین نیست که انسان به قرآن و عزت تمسک بکند به کوثر نرسد. اینا لن یفترقا. خب اگر کسی هم به زیر اینا متمسک شد، اینا هم لم ینفصل. خب اینا کجا میرون قرآن و عزت؟ تا کوثر میرون. کوثر چه میکند؟ آدم رو سیراب میکند، سیر از غذا میکند. مگر آب کوثر فقط رفع آتش میکند، رفع گرسنگی نمیکند؟ این تو روایات ما فراوان است که لا جوع ولا ظما بعده. خب اینا تمام تشنه رو تا اونجا میبرن، نگه خودشون اونجا میروند، بقیه رها میکنند. هر کس به ذیل قرآن و اعتراف متمسک شد تا کوثر میرود، اونجا هم وجود مبارک رسول خدا صلی الله علیه و سلم زیارت میکند. اینا معبرانن، انداسون نیام. یه عده‌ای که دارن منهای اعتراض قرآن رو میبرن، دارن خواب تفسیر میکنن، خیال میکنن با کتاب لغت خواب تعبیر میشود. باید از این ظواهر گذشت.
و در بسیار از آیات قرآنی است که مثل کل امثال نظره به حال ناس یا لقد صرفنا للناس لقد ضربنا للناس تصریف هست، ضرب هست، بیان امثال هست و امثال ذلک. الحمدلله رب العالمین.